تایم خوش اومدین. من آرزوام و امروز بستنی زمستونی داریم. خب اول از همه با کاتر از نون بستنیمون چند تا برش گرد کوچولو در میاریم. من از کاتر 4 سانتی استفاده کردم. اگه نداشتید یه فنجون کوچیک بذارید روش و دورش رو با چاقو برش بدین. به این نونا هم میکادو میگن که میتونین از قنادی بگیرین. این مقدار موادی که من میخوام درست کنم حدودا برای 10 تا بستنی زمستونی کافیه، بسته به اندازش، که میتونین به سلیقه خودتون نون زیرش رو یه دونه بذارین یا 2 لایه و 3 لایه بذارین و به اون تعداد دایره در بیارین. خب من نونامو در آوردم و میذارمشون کنار. توی یه کاسه 2 تا سفیده تخم مرغ میریزم و با همزن میزنم. تا اینطوری صفر بشه و از پرهای همزن نریزه. حالا کمتر از نصف لیوان پودر قند و توی 2 مرحله روی سفیده تخم مرغم الک میکنم و خوب هم میزنم. مقدار پودر قندتون اگه نصف لیوان باشه بستنیاتون یه مقدار شیرین در میاد. یکم از نصف لیوان کمتر بریزین ولی از 1/3 لیوان بیشتر باشه. حالا 1/4 قاشق مرباخوری وانیل و نصف قاشق چایخوری سرکه سفید بهش اضافه میکنم. خیلی کم، فقط در حد مخلوط شدن میزنم. بعدش کاسمون رو روی بخار آب جوش میذاریم و حدود 10 تا 12 دقیقه میزنیم، بسته به بخار آب و بزرگی کاستون. اینجوری موادمون هم چسبنده میشه و هم کاملا پخته میشه، دقیقاً عین مواد داخل بستنی زمستونیای بیرون. حالا موادمون رو از روی بخار برمیداریم و خیلی سریع قاشق مرباخوری ژلاتین رو داخل کاسه میریزیم. توی یه قاشق غذاخوری نصف گلاب و نصف آب میریزیم و به ژلاتینمون اضافه میکنیم و روی بخار آب به روش بنماری حل میکنیم تا هیچ اثری از دونه های ژلاتین توش نمونه. ژلاتین رو به موادمون اضافه میکنیم و با همزن یه کوچولو میزنیم، فقط در حدی که ژلاتین با موادمون قاطی بشه. حالا موادمون رو توی قیف میریزیم و روی نون بستنیامون پایپ میکنیم. اگه قیف نداشتین میتونین از پلاستیک فریزر هم استفاده کنین. بستنی زمستونیامو یکم میگیرم اینجوری. حالا این گوگول مگولامونو 2 ساعت میذاریم داخل یخچال تا خودشونو بگیرن. بعد از 2 ساعت 140
اگرم کاکائوی چیپسی یا کاکائوی خرد شده رو داخل ظرف میریزیم و روی بخار آب جوش به روش بنماری آب میکنیم. به این صورت که اول یه دقیقه میذاریم روی بخار رو همونجا هم میزنیم. بعد از روی بخار برمیداریم و مجدد یه مقدار هم میزنیم. حالا دوباره میذاریم روی بخار 30 ثانیه بمونه و برش میداریم و به خوبی هم میزنیم. این 30 ثانیه رو انقدر تکرار میکنیم تا تموم کاکائوهامون اینجوری آب بشه. وقتی به خوبی آب شد 2 قاشق روغن آفتابگردون بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم. این کار باعث میشه که کاکائوتون روونتر بشه و دیرتر سفت بشه. خب حالا بریم تا کاکائومون رو بریزیم داخل قیف برای مرحله جذابمون. اگه میخواین نوناتون 2 لایه یا 3 لایه باشه اینجوری روش کاکائو بریزین و زیر نون بستنیاتون بچسبونین. و حالا قسمت هیجان انگیز ماجرا. بستنی زمستونیامونم آماده شد. فقط کافیه که بذاریم 1 ساعت داخل یخچال بمونه و تمام. خب اینم از بستنی زمستونیای ما. ببینم کدومش خوشگل تره. به نظرم این. ببینین. امیدوارم که درستش کنید و لذتشو ببرید. میشه جونتون. فقط فالو کردن آرزو تایم یادتون نره توی آپارات، اینستاگرام، یوتیوب.